راغونی را که شما افسانه می پنداشتید، از گمان خویش تخم کینه را می کاشتید. هر کجا از باب راغون حرف بد انگاشتید، قصد باری کج به سرمنزل رسیدن داشتید. خواستار نور ایمانید، راغون است نور. خواستار بازوی صبرید، راغون است زور. خواستار ننگ ناموسید، راغون نیست دور. خواستار گنج عرفانید، راغون است پور. در ردیف طلوهای سربلند کشورم بر فلک امروز کوهی دیگر سر می کشد. کوه راغون است آن با همت خلق بزرگ، جلوه‌اش نور به سوی ماه و اختر می کشد. همچو فردوسی به نظم و زور تن فرهادوار، آنچنان هم برافروزیم کاخ بیگزند، تا بیافروزد به گردون کرد ناب نور ما، تا شود آن کاخ نوری بینظیر و دلپسند. پس بیا ای هموطن، از چند تن یک ما شویم، خلق و ملت‌های کشور یک دل و یک جا شویم. هست راغون کارزاری ناموس و ننگی وطن، این وطن پر نور سازیم، نور بر دنیا شویم. برای ناتوان بینان میخند ما همه سازیم راغون را، سراسر نور باران می نماییم دشت و هامون را، فضای چرخ گردون را. درخت دوستی کشوری عالی مکان ما که استقلال نام اوست گلافشان است. دیوای وحدت خلق گوناگون ملت تاجیک چو سیمرغ سعادت در فضای تاجیکستانم طرفشان است. از این رو آمده ایام آن ای هموطن بندیم کمر از همت و از من، گرفته تیشه ناموس فرهادی شکافیم سینه فرسنگ. کنیم آباد ملک خویش به زور تن با فرهنگ، که روح رفتگان زین شاد خواهد شد، وطن آباد خواهد شد. فرموده شاعر موفق زمان دولت سفر به جای خلاصه. راغونی را که شما افسانه می پنداشتید، از گمان خویش تخم کینه را می کاشتید. هر کجا از باب راغون حرف بد انگاشتید، قصد باری کج به سرمنزل رسیدن داشتید. سر به زانو زانوی اندیشه مانید و دیگر، کف زنید از بخت و اقبال که باشد چاره‌گر. توبکی بر قلب پاک تاجیکستان نیشتر، توبکی فکر خیانت پروری باشد بسر. خواستار نور ایمانید، راغون است نور. خواستار بازوی صبرید، راغون است زور. خواستار ننگ و ناموسید، راغون نیست دور. خواستار گنج عرفانید، راغون است پور. کعبه نور است راغون، نور راغون مذهب است. آیت شکرانه تاجیک دایم در لب است. پیشوای ما چه خوش در جاده نورافران، در میان سروران دهر صاحب مکتب است.